نیمه شبی بیخواب و هزار خیال بود که شب یکی از سیاه ترین چادرهایش را بر سر شهر گسترده بود. نه از ماه نشانی بود، نه از ستاره یا سوسویی که بشود از دل تاریکی راه به جایی برد. باران بی امان چنان باریدنش گرفته بود که آدمی وامی ماند از این همه دست دلبازی در این گوشه از جهان، وقتی گوشه دیگر قطری از آن را زمین له له می‌زند و هر چرنده و پرنده‌ای حسرتان چشم بر آسمان بی ابر دارند. پنجره گشاد و تا یک آغوش دل بخواه نگاه مرا تا عمق شب تاریک میرماند. دامنه خسیسانه فلزی آن داشت سمفونی باران را موزون و دلنواز هوار میکرد. دل به قطره قطره باران داده بودم که از شیشه پنجره از بالا تا پایین می‌سرید و به هیبت ماری دراز و خزنده بر شیشه پنجره نقش گرفته بودند و نور مانیتور لپتاپ هم مانند نورافکنی در آن تاریکی نور افشانی میکرد. سوسویی به قطره‌های باران میداد و خیال میرش گرفته بود دوباره پرواز کند، چونان که گویی در بلندهای رودخانه از دیار در آن سالهای دور خوابیدم و خواب میبینم نوجوانیم را که در تابستان بی درس و مدرسه همراه مادر چند تای حسیر تا شده بر سر، پا به پای مادر که چند تای حسیر همراه با یک تشت لباسهای ناشسته خواهر و برادر و پدر بر سر خود داشت، به سوی حسیر شوران که بخشی از رودخانه دراز شهرمان بود میرفتم تا مادر بشورد. من نیز مانند یالانچی پهلوان، ادای پهلوان خانه که به راستی هم زیباترین خصلت‌های پهلوانی را داشت درآورم. پا برهنه بودم من و مادر هم. زمین نرم و همیشه الافزار دیار سختی پای برهنه را می گرفت و هر از گاهی نرمای آن آزردگی پا از پیاده رفتن راه دراز را می زدود و کف پایم را نوازش می داد. چونان قولی قامت فراز و صورتی زمخت و سیاهی موباخته که رشته‌های سفیدش خبر از رفتن نیم قرن را گوش زد می کرد ایستاده بودم و به تماشای کودکی خود لذت شوقی وصف ناشدنی را می چشیدم. مادر سخت به شستن لباسها مشغول بود و من نیز در لابلای نگاه های هشدارگونه‌اش بازی گوشی می کردم. گاه پرنده ای را می پرندم و گاه گوساله جست و خیز کنان را می هراساندم با تکه چوبی که از آب برگرفته بودم. لباس شسته را از مادر می گرفتم و روی علف ها می گستراندم تا خشک شود. دلخوشانه به داخل رودخانه چنان می رفتم که رکابی و شلوارک تنبان مانند من که دستدوز مادر بود
زیر آب میرفت و سر و گردنم بیرون آب تماشایی میشد وقتی که آب به دهانم نزدیک میشد. در فاصله بازیگوشی بی اندازه و نگرانی های مادر که نگاهش یک لحظه از من برگرفته نمیشد، لباس ها شسته شدند و حصیرها هم. زمان حمام کردن من رسیده بود با صابون زیتون رودبار که مادر همیشه در لباس شستن و جانشوران از آن استفاده میکرد. صابون هایی که دوست مادر با خود می آورد گاهانی که از رودبار به دیدن مادر می آمد. خود را می نگرم با همان هیبت غولی که کودکیش را می نگریست. دستها از دو سو رها کرده و چشمهای حریص به حصیر شوران داده بودم که آب آن ابریشمین می رفت و هر از گاهی بچه ماهی جستی می زد و خبر از درون آب می داد که هستند. خود را می نگریستم دستی در دستان مادر به بخشی از حصیر شوران برده می شدم که آب از شانه و گردن من فراتر می رفت و حتی از سر می گذشت، اما مادر یادم داده بود که لیلی کنان سر را بیرون آب نگاه دارم. آن وقت تماشایی می شدم که پاهایم در می رفتند از لیلی کنن و برای مرفتن زیر آب دست دور کمر مادر حلقه می کردن با چشمانی هراسان از غرق شدن و ناز مادر مرا چنان می نواخت که نسیم روزهای گرم نفسگیر شالی به جان آمده از آفتاب بیدریغ را. مادر می شست مرا و من نیز بیتاب از آن که زود تمام شود. شکیبایی مادر وقتی بود که گریه های من امانش را می برید که زنجیروار تکرار می کرد: هسه تمام به زیجن می ناز پسر می گل پسر، هسه تمام به. همین الان تمام می شود بچه جان، ناز پسر من، گل پسر من، الان تمام می شود. تمام شدن شستن من همراه بود با فرار از چنگ مادر که گویی تیری از تفنگ در رفته باشد و مادر با نگاه مهربان و شاد مرا می نگریست که چنان چست و چالاک از دستانش گریخته بودم. خود را می نگریستم روی علفها دراز کشیده و دست زیر سر، چشم به گستری آبی آسمان دیار داده بودم. دشت تا چشم کار می کرد سبز بود و گوساله بازیگوش چند قدمی دورتر از من خیز بر می داشت به گاه مایی می کرد. روی علفها دراز کشیده چشمهایم آرام آرام سنگینی می کرد. چه وقت خوابم برده بود معلوم نبود، هنوز هم نیست. خواب دیدم کنار مغازه‌ای که تنها اسباب بازی فروشی محله ما بود ایستاده بودم و ماشین جیپ 35 ریالی دلخواهم را می دیدم که برای داشتنش آرام و قرار نداشتم. خود را می نگریستم خوابیده بر روی علفها زیر آن آسمان بی ابر که مادر سرگرم جمع کردن لباسها و حصیرهای پخش شده در آفتاب داغ روز بود و صدایم می کرد: بیشیم زی جان، برویم بچه جان. تماشای کودکیم شور و حالی میداد که بیان آن شاید فقط از موسیقی براید، نه کلام و نه زبان من که در بیخوابی نیمه شبی تاریک و بارانی در این گوشه از جهان دربدری خیال پرداده بودم که در حصیر شوران رودخانه شهر من خوابیده و خواب میبینم که کودکیم را به تماشا نشستم. باران هنوز بی امان میبارید، شب هنوز سر کنار کشیدن سیاه ترین چادرهایش را نداشت. دامنه کوتاه فلزی زیر پنجره سمفونی باران را دل داده بود. قطره‌های باران هنوز چونان ماری خزنده از بالای شیشه به پایین میخزیدند. از رادیوی لپتاپم
گلهای 217 به اعلام شد و نان مرا به خدا برد. چنان در بند عشقت پا بندم که گویی آهوی سرد کمندم. تمام.